Flower of Zeus، گل زئوس. Zeus Laser Pulse System، سامانه لیزر پالس زئوس. Temple of Zeus، معبد زئوس. Zeus Like Leadership، مدیریت سبک زئوسی. Zeus Asteroid، سیارک زئوس. Zeus Archetype، کهن الگوی زئوس. زئوس به معنای درخشان، دادار، زاوش. به چیستاکست خوش آمدید. درود بر شما عزیزان. یونگ از کهن الگوی پدر سخن میگه، نمادی از اقتدار و حمایت که در ناخودآگاه جمعی ما ریشه داره. ماکس وبر از مفهوم اقتدار کاریزماتیک سخن میرونه، قدرتی که نه از قانون بلکه از شخصیت فرد نشأت گرفته. در عرصه ادبیات از شکسپیر تا ماریو پوزو شخصیت پدرخوانده همواره تلاقی عشق و نفرت، وفاداری و خیانت بوده است. و اما در هنر از نقاشی کاریواجو تا فیلم‌های فرانسیس فورد کاپولا چهره پدرخوانده همواره در سایه روشن‌های پرمعنا ترسیم شده است. ولی شاید هیچ روایتی به اندازه افسانه زئوس این پیچیدگی رابطه بین پدر و پسر رو به تصویر نکشیده باشه. افسانه‌ای که نه تنها در اساطیر یونان بلکه در دل فرهنگ و زبان امروز رد پای عمیقی رو از خودش به جا گذاشته. افسانه زئوس ششمین فرزند رعا و کرونوس بود. کرونوس شنیده بود که توسط یکی از فرزندانش سرنگون میشه. رعا که آخرین فرزندش رو باردار بود، چاره‌ای اندیشید. او و گایا مادر زمین زئوس را در غاری پنهان کردند و سنگی را لابلای قنداقی پیچیدن و به کرونوس دادن. کرونوس قنداق و سنگ را بلعید بر این باور که زئوس را میبرد. زئوس در این غار توسط بزی شیر داده شد و بزرگ شد و توسط عقابی چگونه جنگیدن و مبارزه را آموخت. خواهران و برادران بلعیده شده را توسط معجونی از مس تند و شراب به کرونوس خوراند و از شکم اون بیرون آورد. زمان سپری شد. زئوس با کرونوس و دیگر تایتان ها وارد جنگ شد و آنها را شکست داد و پدرش را سرنگون کرد و به همراه آنها کرونوس را تا ابد در تارتاروس، دنیای مردگان، زندانی کردند. بر اساس قرعه کشی زئوس فرمانروای زمین و آسمان ها شد. برادرانش پوزایدون فرمانروای دریاها و هادس فرمانروای دوزخ و زیر زمین. به این ترتیب زئوس بزرگترین فرمانروای تمامی معابد خدایان و پادشاه تمامی خدایان شد. طبق افسانه ها زئوس همسران، معشوقه ها و فرزندان بسیاری داشت. همسران و فرزندان اون عبارتند از متیس الهه پروا که آتنا ایزد بانوی عقل خرد رو برای اون به دنیا آورد. تمیس 2 گروه دختر رو برای اون به دنیا آورد، هورای و مورای. هورای 3 الهه سرنوشت و مورای به معنای فصل ها. دمتر برای او پرسفونه ملکه دنیای زیرین رو به دنیا آورد. نماسینی برای او موزها را به دنیا آورد. لتو آپولو خدای خورشید، موسیقی، پیشگویی و آرتمیس الهه شکار و ماه را به دنیا آورد. از معشوقه هایش مایا هرمس پیک خدایان و خدای تجارت و از سلمه دیونتیوس خدای شراب شادی به دنیا آمدن. و اما اصلی ترین همسر زئوس هرا نام داشت، قهرمان بانو و عزت بانویی که در خور پادشاهی زئوس بود. هرا برای او آرس خدای جنگ، هفستوس خدای آتش و آهنگری، هبه الهه جوانی، ایریسیا الهه زایمان به دنیا آورد. زئوس کارهای زیادی را انجام داد. برقراری حکومت در محل سکونت خدایان المپ، تعیین قانون، نظم جهانی، اختلافات رو برطرف می‌کرد، مجازات تبهکاران، جنایتکاران و پاداش نیکوکاران.
و همچنین قوانین بسیار زیبایی برای مهمان نوازی داشت. او مانند یک پدرخوانده بود برای دیگران و پدر برای فرزندان خودش. زئوس سلاحی به نام آذرخش داشت که با پرتاب اون به سمت بدکاران آنها را می‌سوزاند. درخت بلوط، درخت مقدس زئوس، نماد قدرت و استقامت و جاودانگی. گاو نر نشان دهنده قدرت و باروری. عقاب نماد قدرت و بینش و ترازو نماد عدالت و داوری از جمله نمادهای زئوس هستند. کاربرد واژه زئوس در اصطلاحات و اپونیم‌های علمی. در گیاهشناسی گل زئوس یا دیانتوس، گل میخک. دیانتوس واژه یونانی است که از دیوس در واقع زئوس و ناتوس به معنای گل گرفته شده. روزی زئوس از روی حسادت که هرا گل سوسن را دوست داشت صاعقه‌ای بر زمین زد و گل میخک را رویاند. گل میخک نمادی از سربلندی، افتخار، صداقت و دوست داشته شدن است. در مهندسی سامانه لیزر پالس فوق‌العاده کوتاه معادل زتاوات. نام زئوس در واقع بازی با واژگان ابتدایی زتاوات Equivalent Ultra Short Laser Pulse System گرفته شده که وقتی کنار هم قرار گرفته میشه واژه زئوس تشکیل میشه که در واقع لیزر و آذرخش همخوانی داره. این یک سیستم لیزر فوق‌العاده قدرتمند و پیشرفته است که توسط دانشگاه میشیگان توسعه یافته. این سیستم یکی از قدرتمندترین لیزرهای جهان محسوب میشه. امکان شبیه سازی شرایط شدید کیهانی رو در آزمایشگاه فراهم میکنه. این سیستم میتونه به درک بهتر ما از فیزیک بنیادی و ساختار ماده کمک کنه. پتانسیل ایجاد پیشرفت‌های قابل توجه در فناوری‌های پزشکی و صنعتی رو داره. از جمله کاربرد اون مطالعه فیزیک انرژی بالا و تحقیقات در خصوص شتاب دهنده هاست. در باستانشناسی معبد زئوس. معبد زئوس با معماری خیره کننده 450 سال پیش از میلاد ساخته شده. مجسمه زئوس یکی از عظیم‌ترین مجسمه‌های جهان بود که توسط مجسمه ساز معروفی به نام فیداس ساخته شد. ارتفاع مجسمه زئوس در حدود 13 متر و سطح مجسمه 1 متر بود. بدن این مجسمه از عاج فیل و ردا و موها و ریشش از طلا ساخته شده بود. این اثر ارتفاعش چنان بود که تا سقف معبد زئوس برخورد می‌کرد. فیداس با این کار می‌خواست اقتدار و نیرومندی زئوس را نشون بده. مجسمه زئوس حدود 850 سال در این معبد قرار داشت تا هنگامی که بعضی از یونانی‌ها آن را به استانبول منتقل کردند. البته زیاد به طول نیانجامید چون در اثر آتش سوزی که در اونجا اتفاق افتاد مجسمه نابود شد و این اثر باستانی دیگر وجود نداره. در نجوم سیارک زئوس 5731 سیارک کشف شده که در 4 نوامبر 1988 کشف شد. همچنین سیاره ژوپیتر که بزرگترین سیاره در منظومه شمسی هست به معنای زئوس هست. ریشه هندو اروپایی دیوپتر که بخش نخست آن دیو هم ریشه با دیو در فارسی به معنای ایزد و بخش دوم آن پتر به معنای پدر. بر این پایه ژوپیتر همان دیو پدر است به معنای پدر ایزدی، پدر آسمانی. فهرستی از نام‌های برگرفته از لغتنامه دهخدا که معادل ژوپیتر است عبارتند از هرمز، اهورامزدا، برجیس، مشتری، زاوش. نماد اخترشناسی ژوپیتر به این شکل است. در مدیریت، سبک مدیریت زئوسی. چارلز هندی معروفترین و اثرگذارترین چهره اروپایی در میان متفکران و اندیشمندان علم مدیریت به شمار میره. اون یک فیلسوف اجتماعی برجسته و مشاور زبردست مدیریته. کتاب خدایان مدیریت رو در سال 1997 نوشت. نظریه هندی تا کنون تأثیرات زیادی بر نحوه تفکر مدرن در حوزه مدیریت داشته. او در این کتاب
به 4 فرهنگ سازمانی اشاره داشته که در واقع از تیپ شخصیتی 4 خدای یونانی گرفته شده. فرهنگ قدرت محور. فرهنگ سازمانی زئوس قدرت محور است. قدرت و نفوذ در سازمان در اختیار تعداد محدودی از افراد بوده و به طور متمرکز و بالا به پایین تعریف میشه. فرهنگ نقش محور. فرهنگ سازمانی آپولو فرهنگ نقش محور نامیده میشه. فرهنگی که دارای شیوه‌های بسیار دقیق و نقش‌های به دقت تعریف شده بوده و سطح قدرت در آنها کاملا ترسیم و تعیین شده. فرهنگ وظیفه محور. فرهنگ وظیفه محور آتنا بر شکل‌گیری تیم‌های کاری کوچک در سازمان تعریف شده و راه‌حل‌های ارائه شده برای مسائل مطرح در سازمان نیز راهکارهای تیم محور است. ویژگی خاص سازمان‌های با این فرهنگ انعطاف پذیری، تطبیق پذیری و توانمندی آنها در حل مسئله از طریق فعالیت‌های تیمی است. فرهنگ فرد محور. فرهنگ سازمانی دایونیسوس در واقع فرهنگی است مبتنی بر فرد و فرد رو به عنوان تأثیرگذارترین جزء سازمان میدونه. چه این سازمان‌های ارزشگرا و متمرکز بر افراد بوده و فعالیت‌های آنها در راستای تأمین نیازهای فردی کارکنان برای شکوفایی هرچه بیشتر آنها میباشد. در روانشناسی کوهن الگوی زئوس. این تیپ شخصیتی از دوران کودکی دارای ویژگی‌های نه گفتن هستند. نسبت به همسن سالانشون مقتدرتر، توانمندتر و رهبری گروه رو به عهده میگیرن. در طول زمان با به سن جوانی رسیدن شخصیت کاریزماتیک دارن و دوست دارن با افرادی که دارای مشاغل و درآمدهای بالا هستند در ارتباط باشن. مرد زئوسی اهل تشکیل خانواده است. هرچند ممکنه متعهد نباشه ولی خانواده برای اون حرف اول رو میزنه. مرد زئوسی بر این باوره که خانه قلعه مرد است. عقده زئوس به تمایل قدرت و کنترل بیش از حد اشاره میکنه. در فیلم‌های پدرخوانده نقل قولی از کورلونه هست که میگه مردی که با خانواده‌اش وقت نمیگذرونه هیچ وقت یک مرد واقعی نمیشه. یا مایکل کورلونه عنوان میکنه هیچ وقت سمت کس رو نگیر که علیه خانواده‌ات هست. زئوس قدرتی همچون آذرخش. در تجارت و صنعت موتورسیکلت زئوس. شرکت آمریکایی کریسیس موتورسایکلز یکی از قدرتمندترین موتورسیکلت‌های الکتریکی جهان رو به نام زئوس ابداع کرده. زئوس مجهز به باتری لیتیوم ایونی است تا موتورهای دوگانه خود رو روشن کنه. قدرت این موتورسیکلت 170 اسب بخار و گشتاور آن 290 فوت بر پوند اعلام شده. کاربرد افسانه زئوس در اتاق درمان. 1. مشاوره پیش از ازدواج. شخصیت مرد زئوسی. از ویژگی‌های مردان زئوسی اعتماد به نفس بالا، توانایی رهبری، قاطعیت و حس مسئولیت پذیری است. ولی از ویژگی‌های منفی این افراد خودخواهی، سلطه‌جویی، بی‌ثباتی و سردی عاطفی در زمینه‌هایی و همچنین سوء استفاده از قدرت. 2. غلبه پسر بر پدر. غلبه پسر بر پدر یک فرایند روانی پیچیده و ضروری برای رشد شخصیت است. چالشی که باید برای دستیابی استقلال، هویت، خودباوری و اعتماد به نفس اتفاق بیفته. جمله معروف داستایوفسکی تجلی تمام عیار کشمکش درونی انسان با مفهوم قدرت است. پدر را بکش تا خود پدر شوی. فروید در سال 1913 کتابی رو که در واقع از 4 مقاله او تشکیل شده بود به نگارش درآورد به نام توتم و تابو. از دید فروید انسان ابتدایی در دسته آغازین زندگی می‌کرد. این دسته متشکل از نری مسلط به نام پدر بود که شماری از ماده‌ها را در انحصار خود داشت. این پدر نیرومند پسران خود را از ماده‌ها دور نگه می‌داشت. روزی این پسران متحد شده پدر را کشتند و سپس وی را خوردند. دلیل این آدمخواری به نظر فروید
این بود که آنها اعتقاد داشتند با خوردن قربانی نیرو و قدرت وی را تصاحب خواهند کرد. پس از مدتی آنها از عمل خیش پشیمان شدند و جهت کفاره عمل خیش 2 ممنوعیت را ابداع کردند. یکی این که نمادی به صورت یک نوع حیوان را به جای پدر گذاشتند و این نماد توتم است. برادران خوردن حیوان توتمی را حرام اعلام کردند و اینکه ازدواج درون گروهی را حرام اعلام کردند. این تابو نام داشت. 3. روابط متعدد. گاهی رفتارهای بیرونی قدرتمند پوششی برای آسیب‌های درونی است و یک الگوی تکراری در روابط میتونه نشون دهنده نیاز به تایید مداوم، ناامنی درونی، جستجو برای پر کردن خلا و ترس از تنهایی باشه. از منظر وجودی تعداد زیاد فرزندان میتونه جستجوی معنا از طریق خلق زندگی جدید باشه، ولی از دید روانکاوی میتونه ترس از مرگ و ناایمن بودن تعریف بشه. بسیار عالی. تا افسانه‌ای دیگر، تا درودی دیگر، بدرود.